سلام. برای قیچی کردن یک روبان میدونید چقدر باید زحمت کشیده بشه؟ امروز اومدیم یکی از کارخانه های وزارت دفاع و قرار هست چند تر که متخصصان ما شبانه روز برای به ثمر رسیدن اونها زحمت کشیدن با قیچی کردن این روبان توسط وزیر دفاع افتتاح بشه. خودروی سفیر که یادتون هست چقدر چابک و عملیاتی بود، امروز خودروی تاکتیکی دفاعی 3/4 تن هم رونمایی شد. خودروی با طراحی 100% بومی. چند جمله درباره خودروی تاکتیکی 3/4 تن. اول اینکه اون جاهایی رو که آدم مثل اینجا به زور میتونه بره بالا، این خودرو به راحتی از اونجا عبور میکنه. ببینید ما در نیروهای مسلح چند موضوع کلیدی رو داریم دنبال میکنیم. یکیش در واقع افزایش قابلیت در واقع تحرکه، دیگریش در واقع بالا بردن میزان آتش، و این پروژه‌ای رو که امروز شما شاهدش بودید در واقع افزایش تحرکه. این خودرو 7 نوع کاربرد ویژه در جنگ‌های چریکی دارد که زیاد نمیتوانیم درباره آنها توضیح دهیم. فقط بد نیست با هم بشنویم از زبان وزیر دفاع که چه نوع سلاح‌هایی بر روی این خودروی تاکتیکی کاملا ایرانی نصب میشه. انواع سلاح‌های سبک و نیمه سنگین رو میتونیم روش نصب کنیم، مثل دوشکا، مثل خنپاره انداز، مثل انواع سلاح‌های در واقع ضد زره و موشک‌های ضد زره و نوع راکت اندازش هستش که قادر هستش که حمل بکنه. خب طرح بعدی افتتاح خط تولید کاروان یا اتومبیل‌های سیار ویژه پلیس. جالب این که این کاروان با یک خودرو هم که قدرت موتورش تنها 1300 سی‌سی است میتواند به راحتی حرکت کند. به لطف خدا اولین کاروان تولید شده کاملا ایرانی توسط نیروهای سازمان صنایع دفاع تحویل نیروهای انتظامی گرفت. همین کاروانه دیگه؟ همین کاروانه. آقا مبارکتون باشه انشالله. این هم نسل‌های جدید مینرو. به رغم تمام تحریم‌هایی که علیه کشور عزیزمون اعمال میشه، اما متخصصان ما توانستند انواع مینروها رو همونطور که مشاهده می‌کنید در کشور خودمون بسازند و ما در یک جمله میتوانیم بگوییم که انحصار این فناوری رو در جهان شکستیم. فناوری ساخت نسل جدید مینروب و مینکوب‌ها تا کنون تنها در دست دو کشور انگلیس و روسیه بوده است.